تاجیکستان ما میگیم که از 90% زیاد ما مسلمان هستیم. اگر ما در یک روز فقط 5 بار همون نماز بخونیم، دیگر علاوه چیزی نخونیم، فقط هم 5 بار اگر بخونیم، ما در یک روز 32 بار ایاک نعبد و ایاک نستعین میگیم. یعنی که فقط تو را تعظیم میکنم و از تو کمک طلب کمک دارم. ما 32 بار فقط در یک روز همین چیز تکرار میکنیم. اما دروغ است تکرار کردگی ما. در اصل ما دیگر کار میکنیم. درست؟ در اصل ما چیکار میکنیم؟ یا که نعبد و یا که نستعین میگیم. اما در جامعه ما، بین ما و شما الله شاهد، ما اگر که قیاس کنیم که من امروز از جامعه تاجیکستان ذکر خداوند بسیار میبینم، میشنوم در میدیا، در تلویزیون دیگر که رحمانوف، من از رحمانوف زیاد میشنوم. من نمیبینم که مردم خداوند اینقدر یاد بکنن. حالا که باز میگم جامعه ما نمازخوان است، در یک روز 32 بار میگن که ایاک نعبد و ایاک نستعین میگیم، اما دروغ میگیم. ما میشینیم میخزیم میگیم که چی؟ رحمانوف اساسگذار صلح و وحدت و غیره و غیره و کذا. همه چیز ما شکرانه رحمانوف، تشبث رحمانوف، زنده باد رحمانوف، همه چیزا یعنی ما به رحمانوف میگیم. سجده ما دروغ است. با این قدر چاپلوسی که میکنیم خدا را قدر ذکر نمیکنیم. یک نفری را این قدر بحث میکنیم، نمیدونم پدر مادر که چیز میخونین، که این نفری که شما پدر میخونین بحث میکنین، پدر ملت میگین، پدر پیسرش به قتل رسوندن. اگر همه گفتون پیسر همی میگین، شیمی پیسرش پایان کشیدن، شیمی پیسرش در جامعه جوانی پایان کشیدن، شیمی مرد شیمی پیسرش کشیدن، دخترش تجاوز کردن، دختر خودش تجاوز کردن، دختر دیگرش قتل کردن، در موسرکه پرتافتن در دون کشور خودش. اما زنک شگرف حرف نظر شما اینا پدر میگیرید به ناموسا، باز تملق کارش میکنید. امروز وقتی که یک مبارز حرف میزنه بعد پیدا میشن از هر جا. نوارهای آخر هم میبینیم چند چیزه. مالی خوب بعضی از شما را مجبور میسازه، بعضی از شما خوب خطون همین گونه هستی. چیش برای من عجیب است. میگن که اولا که نفرهایی که یک زمانی که قدر داشته در نزد مردم یک دومشن و حرمت میکرد، امروز نه برورین خوب دیگر همه خاموشیتون خوب است، خاموش بیسته. امروز دیگر اون زمان او پیش نیست. گفتن همیشه فردا خود یک کسی دشناورد میکنه، فردا یک جوانی 20-25 ساله یک شپلاق میزنه در رودبه گپ به معنی آبروت هیچ نمیشه. اقلا همون آبروی نیم کلایی که داشته نه وقت خاطری همون خب بشینه دیگر نبروید. امروز او زمان گذشت دیگه، کتیفا را پهن کردن، دندانات نشان دادن، نمیدونم اینترنت گروبی گرفتن، اینو گذشت. نکنه این کارا، یک بار قدرتون پایان میبره. خب خیر، چیزی دیگر بعدش میبروید میگه که چی حق داره که ای کلوب حرف میزنین، یا که چی حق دارین که بدخشان حرف میزنین، یا چی حق ندارین. کدام این گپ حرف میزنه نامعقول کرده اید. من خودم زاده تاجیکستان، زاده منطقه کلوب، حق دارم که برای کلوب تا وقتی که جان دارم حرف بزنم. این اگر ورتیکالی میستن، گریزانتالی میستن، کدام پیام میستن، فایده تو نمیکنه. او وطن ماست، او سرزمین ماست، او خاک ماست، ما در او حق داره. تا زمانی هستیم که حرف میزنیم. ما اگر از منطقه کلوب باشیم، چند قدری که خدمت مسئول میدونم حق دارم برای منطقه گپ زنم، همون قدر برای بدخشان هم خدمت حق دارم که گپ زنم، همون قدر حق دارم که برای سوخت گپ زنم، برای دوشنبه گپ زنم، برای ختلون گپ زنم، برای زرافشان، برای حصار، برای هر منطقه تاجیکستان گپ زنم. کدامت میگه که حق نداره گپ زنه؟ نامعقول کردگی. این پریتنزیاتونه، این گپاتونه میتونن که کلوله کنن در روانتون، چقدر بزنین. شما نامعقول کردگی هستین. خب آخرین نقطه می شود این را برطرف کرد.
میشود همین وبا را برطرف کرد. بله. میشود این چیز راه نداد. بله. در حرکت ما، حرکت سیاسی گروه 24، من براتون واقعا میگم این چیز نیست، وجود ندارد. این معنی را ندارد که طرف هر یک بگوی که خواب ایجاد دیگر عزت و حرمت نیست. نه، این خیلی نیست. برادرها یکدیگر عزت و حرمت میکنن. فقط چاپلوسی مدعی خود نیست. یعنی همون چیزی که وجود ندارن نمیخوایم در بین بگذاریمش. در ابتدا بود یک کمی بود. اگر که ما سر راهش نمیگرفتیم این چیز اوج میگرفت در داخلی ما شیشتیم در روزهای اول صحبت کردیم، گفتیم برادران کلمه های استاد، شیخ، داملا، حضرت، نمیدونم اولیا چیزها را از بین میبرداریم. اکا و دادرم حتی در راه اجازه ندیم. فقط کلمه برادر در بین بگذاریم. یک نفر اکا میگوی شاید خشش نمیاد، میگه من از سال مایده تر چی با اکا میگوی. یک کس دادر میگوی شاید میگه من ایت کلانترم چی با دادرم گفتی. کلمه برادر در بین میگذاریم، یک دیگر برادر میخونیم، برابر میشه. چاپلوسی را راه نمیده. آسان نبود. نفرها زیاد بدن. ما براتون میگم ما 1 سال صرف کردیم که این چیزا راه ندیم بخوام. از داخل گروه حتی یک اعضامون ما برای همین کارش از گروه پیش کردیم. چند بار براش گفتیم که تکرار نکن. باز همون خب یعنی نمیدونم یک داشت همین بیماری تملق کاری را داشت. چندین بار گفتیم که تکرار نکن، برادر اشتباه داری، برادر اشتباه داری، برادر. بالاخره نشیفتیم که در راه سفید بیرونش کردیم که کسالت داشت در اسلام نمیشه، بیرونش کردیم. و مردم هم همین گونه، مردم هم میبر آمدن خب شما دیگر بغیر برادر ما هیچ کاری را انجام ندادیم. ما یک شهروند تاجیکستان خب چیزی را لازم داشتیم کردیم. برای مهم نیست ما را استاد خواندن، اعلی حضرت برادرتون هستیم کفایه است. و ما چیزا بختمون راه ندادیم تا نیستیم. امروز اگر ما مردم دیگر زورک کنیم برای ما تملق کاری نمیکنن، حتی اگر دیگر زورش میکنیم، چون ما را همین گونه قبول کردن. 1 سال صرف کردیم قبول کردن. دیگر شما چیز اهمیت دادگی هستید. تملق کاری نه در داخل ما هست نه در اطراف ما هست. این چیزا ما راه نمیده. و ما را نه تنها در گروه خودمان بلکه در اطراف خودمان هم ساخته. امروز طرفدارای ما یعنی که تملق کاری نمیکنن چی میدونن که درست نیست، پیروی میکنن. خب همچنین نفرایی که مشاهده میکنن و از اینجا ما دعوت میکنیم نفرایی که در سخن رفتن یک کش زیاد کوشش نکنین که تعریف تصفیه زیاد کنین. نفرهای زیاد دیگه که در بین ایواز کردن راهشون. خب مثال میگیریم اینجا شما یا چند نفر میبروی مرا تعریف میکنه، توصیف میکنه، میخونه، فردا خدای نکنه من ایواز کردم، راه می ایواز کردم. چی میشه قدر تعریف توصیف شما؟ کوشش نکنین، کوشش تلاش نکنین که در اینجا وقتتون در این چیز صرف کنین. یا نفر خب در زنده هست استفادهش برین، همراهش کار کنین، دیگر کمک کنین، بعدگر مفید باشین. مرد رفت بعد توکل بر خدا و خیر بعد دیگر نمیدونم تاریخ واقعیش رو بنویسین کفایه است. ما حتی برادری با حاجی عمر یک نفری که تلیسم شکست در این راه چیزی خیلی مهمه ایواز کرد. حتی ما در یاد بود اگر یادتون باشه صحبت کردیم گفتیم که حتی شما میتونین از کمبودیاش حرف بزنین تا که نسل بعدی گوش میکنه، این زبسا را گوش میکنه، شما گوش میکنین، بدون که یک نفر کار مفیدی را انجام میده او انسان اشتباه میکنه. یعنی که خطاییش هم باید بدونه که در زندگیش چی خطایی کرده است، نه اینکه فقط ما بشینیم دیگر انا قهرمان رو نمیدونم چورنی پای است نجات دهنده سیاره و غیره و کذا. اگر که ما تونستیم این چیزا بدون یراق، بدون نمیدونم کسی را زدن، فقط با گفتن دعوت، اگر ما تونستیم که این چیزا ایواز کنیم، پس ما انشالله میتونیم که ایران در جامعه پیاده کنیم. انشالله 100% نمیشه. بعضی نفرها کسلن، واقعا بیمار هیچ هستن، اما میتونی که ایران نگذاری که آشکارا در تلویزیون، در مجله ها، در قضای کوچن چیزا باشه. اگر ما تونستیم ایران، پس ایران در جامعه هم پیاده کردن میتونیم. برای این کار باید که ما اول شما ظلم برطرف کنیم. رحمانوف تکرار و تکرار چندین بار گفتگی است، مرا تعریف نکنید، مرا فکر میکنید که اگر که بخواه برطرف کردن نمیتونه این چیزا.
جای رحمانوف من باشم، من براتون جای رحمانوف من باشم، برای من یک ماه کفایه هست که این بیماری را از تاجیکستان برطرف کنیم. در بین وزیر جزیره ورزشکار دیگر شد یک دو سفر میکنی، یک نفرش نزدیک قالین میپردوید، دو دخترم میاره رقص بازی و نمیدونم، از وظیفهش بگیر آزادش کن کلا، بر در زینه پایان ترین جاش بده. خب پدر مادرایی که دختراشون آوردن اونا را جریمه که به این کار شد، رسانویش که در تلویزیون وقتی ناحیه اگر سفر میکنی اگر که بمبری نمیاره کسی پیش نه قالین میپرده نه دخترش میاره. پس برای چی گونه است؟ رحمانوف خودش میخواد، رحمانوف رو سیاهی میکنه، میگه که من این چیزا نمیخوام، رو سیاهی میکنه. اگر که نمیخواد یک سفرش کفایه است که این چیزا رو از بین ببره. یک سفر جای رحمانوف میگم که اگر که ما باشه برای ما را ماکسیموم یک ماه کفایه است که این بیماری را از جامعه برطرف کنیم. یک ماه کفایه است. آخر سخن نفرهایی که امروز تملق‌کاری نمیکنیم، چاپلوسی نمیکنیم، مداح‌خوانی نمیکنیم، ما نداریم از شما و ما امیدواریم که شما فرزنداتون هم به مثل اختان تربیت میکنین. حتی حافظایی هم هستن که تملق‌کاری نمیکنین. تشکر. ورزشکارا هم هستن، گرچه که بالای شما این گران آمد، برای شما ظلم شد، نه شما قبول نکردین، ما از شما نداریم، چون شما آینده یک جامعه سالم میسازین، فرزندای درست تربیت میکنین. اما نفرهایی که امروز تملق‌کاری میکنن، نفرهایی که شما امروز تملق‌کاری میکنین، رحمانوف همین یک گروه جوانایی را که استفاده میبرد چندین تنش رو وفات کرد. شما دیدین که رحمانوف در مرده کدام همونا باشه، نامش بگیره یا همدردی بیان کنه، حتی نمیدونه شما کیه. خب یک تعداد آوردتون، دختری که آوردین گل پوشی میکنین، کیه شما؟ برای نمیدونم چند ثانیه صرف کردن وقت است، نمیدونه تو کی است. در تاریخ تاجیکستان در همین 30 سال نفرهایی بودن که رحمانوف خیلی دفاع کردن، براش خیلی کارها کردن، به این قله ها رساندنش. رحمانوف به اونو رحم نکرد، به فرزندای اونو رحم نکرد، به خیش اقربای اونو رحم نکرد. فکر میکنه که برای شما رحم میکنه و شما خودتون خوب بدونه که دروغ میگن. شما خودتون خوب میدونه که این مرد نمیزیبه. برای یک زن درست است نزد شوهرش، نزد خوشدامانش، نزد خسرش بعضا وقتا لازم میدونه که یک کم کم خود رول بازی بکند. این زن نمیزیبه، این نرمانه. اما شما را که مرد میگن، وقتی شما تولد شدین پدراتون کنده کسی نزد گفت من صاحبی پسر شدم، آبروی خاندان، آبروی جامعه. امروز نه که من میبینم نمیدونم مثل یک میگم که عروس. وقتی من شما را میبینم نفرهای چاپلوسا، مداح‌خوانا، همین صورت که میبینم یکی اچرامای دمی بعدم میبروین، البته نفرهای تا که مجبور میسازن، شاید روز ساعتش برسه که بعد شما نزد مردم بگن که شما را مجبور ساخته بودن، عذر شما قبول است، عذر شما قبول است. اما نفرهایی که خطان خواب دیگر مایل دارن همین چیزو ده، من میبینم تو میدونی چی باید میزنه. ما کودک بودیم از توی برمیگشتیم، خب یعنی مکتب خوندیم، شب ده از توی کدام توی بود که دیر تمام شد از توی برمیگشتیم. من همراهی بچهای کلانسال بودم. من دائم از کودکیم همراهی بگم که نفرهایی بودم که از خودم 3 سالشون کلانتر بودن، یا رفیقام از خودم 3 4 5 سال کلان بودن مراتوی. خب از توی برمیگشتیم، نزد یک خانه قطعی میگذاشتیم که همه در پیش تریزه جمع شدگیان و یک آوازی خب داد و فیغان همیگونه میبروید. ما هم رفتیم نزدیک همین تریزه شدیم. بعضا خانه ها هستن که تریزش از پشت از طرف کوچه است.
اومده گوش میگم فکر میکنیم کامیرا زده استن. بعد دیگه خب نفرای زیاد از پشت تریزر گوش دارن. بعد بچه‌ها که خب سوشال کلانتر گفتم چی گپ است، گفت که اینجا یک نفر جین داره ملا میخونش، یعنی جیناش هم گفت داد و فیغان میکنن. ما هر وقت میبینیم که مبارزه بر ضد رحمان فیا سخن میکنن و شما چاپلوسا پیدا میشین، فکر میکنم که این بیمار همون رحمان فاست، شما جینوش هستین. همون حادثه پیش نظر میاد، بیقرار میشین، یعنی بیقراریتون نشون داد و فیغانتون سر میشه. وقتی یک ملا میخونه یک کسل میخونه جینوش بیقرار میشه. فکر میکنم همون دائم پیش نظر میاد که مبارزه یک کار انجام میدن، شما که در داد فیغان میدونین بیقرار میشین، صداتون بلند میشه. اما براتون چی میگم، رحمان فقط اینقدر چاپلوسی کنین، اینقدر لسیدنش کنین، اینقدر نمیدونم مدای خونیش کنین، الیکسیرش بنوشونین که دیگر پیر نشون نمیبره، نمیدونم هر چیزی که بکشین فایده نمیکنه. این میره یک روزه این میره. من فکر نکنم این به اندازه استالین بقوت باشه، خب به اندازه بعضا دیکتاتورهای دیگر باشه. این میره از بین. و به شما یک وصیتی همچون یک هموطن همچون هموطن یک وصیت رو میکنم. شما کوشش نکنید که در قلب ظالم پیدا کنید اون چیزی که وجود نداره. وقتونه در این کار صرف نکنید، وقتونه در چاپلوسی مدعی خونی صرف نکنید، وگرنه عاقبت شما جامعه ناسالم تربیت میکنید. یک مرد که زنک صفت است از اون چگونه میشه که پسری خب دیگر نیرومند مرد صفت بود؟ نه، ما کوشش تلاش داریم ان شاء الله چیزا رو برطرف میکنیم تا اندازه ما تونستیم. اگر در یک قشر در یک جامعه اگر برطرف کردیم ان شاء الله ما اینا در جامعه تاجیکستان پیدا میکنیم و روزه میشود که شما مادرها و خواهرها با جوانمردهای کشور اختان ان شاء الله فخر میکنیم. ان شاء الله ما امیدواریم.